مهرنیسا سعیدова جهاز سفری شوهری مهاجرش را در جامدان او جابجا می‌کند. شوهر او اینک 13 سال می شود پیاپی بهار به مهاجرت کاری به روسیه می رود و پایانی تیر ماه به خانه‌اش برمیگردد. رجب مراد ستاروف مهاجر 60 ساله تاجیک یگانه نانآور این خاندان است. تا سال 2003 ستاروف 17 سال راننده اتوبوس افتابازه 16 هم بود، اما این اتوباز فروخته شد و او و 10 راننده دیگر بیکار مانده رو به مهاجرت نهادند. گفتم چی میری؟ مسکو گفتم من میرم. بعد مسکو دست دیگه اسکلات کیرو میگه. گفته بیاره که تو سویلس که رفتیم پلوت تموم شده پول نرسید مور فروورد. یعنی بچی رفتید با پویز رفتید؟ پویز که می رفتیم وقتا دوشنبه مسکو اون تا میرفت نمیرم وقت میرفت با اونجا مور فروورد. از پویز فروورد در نیمرو. دو کس بودیم فرووردن تو مسکو نرسیده. با فرووردن با ما اونجا استودیم با یک کمو رسوم. در کجا ایستادید؟ در وокзал. وокзал اشتباهی با رسوم گفت کور هستم. گفتم کور گفتیم گفت رفتیم. باید 06 داشت اون وقت. با مورگری برد روی زمین گفت خیلی اینجا زمین های 50 گکتار چوب میگیرین میکوریم همش شما چوب میگیرین بور میگیرین پول میگیرین. این مرد روس مالکی یک خواجگی دهقانی بوده است و اینک 13 سال می شود ستاروف در این خواجگی تربوز پرورش می کند. ناوابسته به افت قربی روبل و دشوار شدن شرایط کار و زندگی در روسیه، ستاروف قصد دارد امسال نیز عائله‌اش را با 2 فرزندش تنها گذاشته به مهاجرت برود. مزدور بوشو نمیرم روسیه. چه کار میکنی؟ یک جای همینه که کار همه هر روزه پوشم هر ماه ده هر کار که 2 روز دیگه نباشه کار پسته نمیشه. یکنی مزدور واسه در توی سوچی. طی این مدت ستاروف تا به حد به محیط روسیه عادت کرده است که حتی سیاستمداران روسیه را از تاجیکستان دیده خوبتر میشناسد. بار آخر از سفر او در قطار دیگر سوغاها 10 دفتر را نیز به فرزندانش آورد که مقاوی آن را اکسی ژیرینوفسکی رهبر حزب لیبرال دموکراتی روسیه زیب می‌دهد. ستاروف ژیرینوفسکی را خوش ندارد، اما چون دفترها رایگان داده شدند همه را آورده به فرزندان و کودکان همسایه تقدیم کرده است. یعنی از یوگانوف طرفدار میکنه. چوبا مثلا این مثلا گپاش گوش میکنه در تلویزیون؟ سو گوش میکنه گپای توری میگه خلق برای توجکو. از مهاجرت رفتن شوهرش مهرنیسا خوشنود نیست، چون که با رفتن او همه کار و تشویش خانه به دوش او میافتد. اما باز هم میداند که رزق عائله نه چندان کلان او محض از حسابی مهاجرت شوهرش به دست می آید. نروانم نمیشه، این زندگی ای در کار به مبلغم نمیشه. در اینجا مبلغ زیاده نیست، باید که رو در اینجا کار پیدا کردن دریافت کرده نمیتوان کار نیافتن. یعنی نه که شما مثلا آرزو دارید که یک روز شود که مثلا در همین جای کار شود و شوهرتون؟ ها آرزو داریم که در همینجا باشد، پیشی گودکاده خانه داری خودش با. طی این مدت مهرنیسا را به تنهایی کشیدنی بار روزگار خسته کرده است و این بار در نزد شوهرش شرط گذاشت که یا در تاجیکستان کار یابد و یا او و فرزندانش را به نزد خود به روسیه برد. این موسم رجب مراد امکان ندارد این خواهش زوجه‌اش را به جا بیارد، اما امیدش به وعده کاردهی روسش است که گفته است سال آینده منزلی که رجب مراد در آن طول این سالها زندگی میکرد تحفه خواهد کرد و او امکان پیدا میکند عائله‌اش را به روسیه کوچاند.